هموطنان و یاران شورشگر، به یکایک شما درود که در برابر محل اجلاس 7 کشور صنعتی جهان پرچم پر افتخار قیام ایران را برافراشته اید و آمده اید تا صدای مردم ایران، صدای دختران و پسران شجاع، دانشجویان دلیر و دانش آموزان پرشور را به گوش جهانیان برسانید. از اینجا به شما دلیران و قهرمانان در سراسر ایران درود که فردا قیامتان به 50مین روز خود میرسد. 50 روز نبرد، 50 روز فداکاری و 50 روز پایداری در برابر هیولای سرکوب و جنایت. با فریاد قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. به یاد شهیدان قهرمان حنان و حدیث و سارینا و سیاوش و مهرشاد و کومار. در این 50 روز قیام شما حقایق بزرگی را در کشاکش خونین خود آشکار کرده است. این حقیقت که مشی و جهت و راهبرد قاطع قیام راه خود را از تمایلات سازشکارانه و فرصت طلبانه جدا کرده است. این حقیقت که شعارهای شما سرنگونی تمامیت رژیم ولایت فقیه را نشانه می رود و این حقیقت که شورش‌ها و نبردهای شما در کف خیابان‌ها و دانشگاه‌ها راه و رسم شناخته شده کانون‌های شورشی را در پیش گرفته است. دانشجویان پیشتاز که دوباره سنگر آزادی را برپا کرده اند، آنها عهده‌دار استمرار قیام شده اند. دختران و زنان دلیر، به خصوص مادران قهرمان شهیدان، عزم قاطع زن ایرانی را برای ریشه‌کنی ارتجاع زن ستیز نشان می‌دهند و جوانان شورشی با شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، طینت دموکراتیک این قیام و آینده انقلاب ایران را ترسیم می‌کنند که هم از استبداد دینی و هم از فاشیسم سلطنتی به کلی مبراست. این است عزم شعله‌ور یک خلق به پا خواسته برای تغییر سرنوشت خودش. همونطور که مسعود گفته است، در ایران انقلابی بزرگ برپاست. قیام سر باز ایستادن ندارد و تا برکندن بنای کاخ دشمن پیش می رود و بهای آن را هم می داند و می پردازد. در این 50 روز خامنه‌ای و سپاه پاسداران جرار او اونچه را برای سرکوب قیام در توان داشتند به میدان آوردند و از دست دادن به انواع جنایت‌ها فروگذار نکردند. از کشتار حداقل 120 تن از فرزندان مظلوم بلوچ تا فرو بردن اوین در آتش و خون، بیش از 25,000 دستگیری، حداقل 480 شهید که بیش از 40 کودک 2 ساله تا 17 ساله در میان آنها به چشم می‌خورد و هزاران مجروح و مصدوم و تهدیدها و نمایش‌های ساعت به ساعت قضایی جلادان درباره محاکمه قیام کنندگان. اما این بیدادگاه‌ها و اسارت‌ها و شهادت‌ها و رنج‌ها از درخشانترین افتخارات تاریخ معاصر ایران است و در عین حال درماندگی تمام عیار رژیمی است که برای جلوگیری از سرنگونی خود راه حلی در دست ندارد. نتیجه قطعی و آشکار قیام در یک جمله این است: سرنگونی رژیم ولایت فقیه حتمی و اجتناب ناپذیر است. این گلوله است که
از سلاح رنج و خون مردم ایران شلیک شده و می رود تا کاخ ستم و بیداد خامنه ای را ویران کند. به همه دولت‌های جهان، به خصوص 7 کشور صنعتی جهان میگوییم ارزیابی اشتباه دولت‌های غرب از شرایط ایران در آستانه سرنگونی شاه را تکرار نکنید. نه سرکوب‌های وحشیانه و نه زرادخانه‌ای که رژیم با غارت سفره‌های مردم محروم فراهم کرده هیچ کدام نشانه قدرت این رژیم نیست. قدرت حقیقی که معادله ایران را تعیین می‌کند در کف خیابان هاست. نگاه کنید. رژیم ولایت فقیه بسیار بیش از آنچه فکر می‌کنید پوسیده و ضعیف است و قیام و مقاومت مردم ایران بسیار بیش از آنچه تصور می‌کنید ریشه دار و پرتوان است. اجازه ندهید که دار و دسته خامنه‌ای ضعف و فلاکت خود در برابر قیام مردم ایران را با جنگ افروزی در منطقه و ارسال موشک و پهپاد برای کشتار و ویرانی در اوکراین بپوشانند. راستی مگر این نقض فاحش قطعنامه 2231 شورای امنیت نیست؟ چرا مطابق همان قطعنامه مکانیزم ماشه را علیه این رژیم به کار نمیگیرید و قطعنامه های 6گانه شورای امنیت ملل متحد علیه این رژیم را فعال نمی کنید؟ جای خوشبختی است که برخی دولت‌ها از اخراج این رژیم زنستیز از کمیسیون مقام زن در سازمان ملل حمایت می کنند. اما رژیمی که به هیچ وجه مردم ایران را نمایندگی نمی کند و عموم مردم ایران خواهان سرنگونی آن هستند هیچ مشروعیتی ندارد و باید از سازمان ملل و تمام نهادهایش قاطعانه اخراج شود. دولت‌های غرب که می‌خواهند با مردم غرق در خون و آتش در ایران همدلی کنند نباید فقط به موضع‌گیری و برخی تحریم‌های سمبولیک اکتفا کنند. درست این است که بیدرنگ مذاکرات خود با این رژیم را متوقف کنند. با رژیمی که دختران و پسران 16-17 ساله رو در خیابان‌ها می‌کشد. بله، دست دادن و مذاکره کردن با چنین رژیمی شرم‌آور است. ما و مردممان از جامعه جهانی 3 خواسته اساسی داریم. 1. حق مردم ایران برای دفاع از خود و مبارزه آنان برای سرنگونی رژیم را به رسمیت بشناسید و به این حقیقت اذعان کنید که نبرد جوانان شورشگر با سپاه پاسداران حق، مشروع و ضروری است. 2. پشت جبهه سرکوب و کشتار مردم ایران در کشورهای غرب یعنی سفارتخانه‌های رژیم را تعطیل کنید و مزدوران و مأموران اطلاعات آخوندها را اخراج کنید. 3. سپاه پاسداران یعنی نیروی اصلی کشتار و جنایت خامنه ای را در لیست های تروریستی 7 کشور صنعتی جهان و در لیست تروریستی سازمان ملل قرار دهید. قیام پرتوان مردم ایران به پیش می‌تازد. این انقلابی است تا برقراری آزادی و دموکراسی در ایران. این انقلابی است تا برپایی یک جمهوری دموکراتیک بر اساس جدایی دین و دولت، برابری زن و مرد و خودمختاری ملیت‌های ستمزده ایران. و این انقلابی است تا پیروزی. آزادی
مریم رجبی، دموکراسی آزادی با